نسخه دوم دیولوپر بتا یا iOS 18 اومد. تو این نسخه 6 تا قابلیت اضافه شده که تقریبا میشه گفت کارایی فعلا ندارن برامون و یه ذره هم تغییرات داشتیم. اولین قابلیت آیفون میرورینگ که همون قابلیتیه که رو مکمون میتونیم با آیفونمون کار کنیم بدون اینکه آیفون دم دستمون باشه و قابلیت جالب و جذابیه. اما برای اینکه اینو داشته باشیم باید مکوستمون هم آپدیت کنیم به سکویا، همین بتای دوم، که این اپش اضافه شه و یه اپی اضافه شده که سرچ میکنیم آیفون میرورینگ میاد، میتونیم پینش کنیم اون پایین باشه، در واقع کیپین داکو میزنیم که داشته باشیم رو داک پایین و بهش دسترسی داشته باشیم. اما الان که من میخوام ازش استفاده کنم به میگه که مطمئن شو از تو ستینگ آیفون میرورینگ رو روشن کردی، دکمهشو میزنیم میری تو ستینگ، همچین چیزی وجود نداره. بعد تحقیق کردم فهمیدم که این فقط اومده و فعلا فعال نشده، اصلا کار نمیکنه فعلا. قابلیت بعدی که اضافه شده این چت یا چت RCS، سیستم پیغام دادن RCS که آیفون و اندروید میتونن به هم پیغام بدن، دقیقاً یه چیز مثل آی مسیج که وقتی اینترنت داریم با اینترنت، وقتی نداریم اس ام اس میشه. حالا این فقط یه ذره بین سیستم عاملیه، یعنی بین سیستم عاملی عمل میکنه و هم اندروید با آیفون، آیفون با اندروید میتونن باهاش پیغام بدن. اینم یه دکمه براش اضافه شده فعلا که اون دکمه حالا من چک میکنم واسه من نیست، احتمالاً ربط داره به اپراتور که میریم تو سیتینگ تو اپ مسیج میتونیم اینو روشن کنیم که کار کنه، ولی قرار بعدن را بیفته اینم، یعنی هنوز چیز قابل استفاده یا توش در نمیاد. تغییر بعدی که داشته اینه که وقتی ما گوشیمونو این آیکونا رو میذاریم رو حالت دارک مود که سیاه شه، بک‌گراندمونم هرچی هست یه هوا تاریک‌تر میشه، تیره‌تر میشه و بیشتر مچ میشه با آیکونای سیاهی که داریم و اونجوری مثل قبل تو ذوق نمیزنه. به علاوه این اپستور هم اپش بروز شد و آیکونش دیگه قابلیت دارک مود رو داره، چون الان نگاه کنین یه تعدادی از اپ‌های اصلی هستن که دارک مود رو دارن آیکوناش، و وقتی میذاریم رو دارک مود مثلا اپ یوتیوب همون سفیده، اپ مثلا سافاریمون مشکی میشه. بعد این یه باگی هم که داره وقتی باش بازی میکنیم و گوشی رو میذاریم رو حالت دارک مود و در میاریم یهو همه آیکونا میپره، یعنی همه چی هست ولی عکس نداره روی آیکونامون و این میمونه. حالا بعضی وقتا با یه قفل و آنلاک کردن آیفون باز میشه، درست میشه همچین چیزی. بعضی وقتا هم لازمه که گوشیمون رو یه بار خاموش روشن کنیم تا همچین چیزی درست شه. قابلیت بعدی یه ویجت برای اپ ولت که قرار نشون بده که چقدر موجودی داریم و این حرفا، که این فعلا کار نمیکنه ولی قراره بعدها تو آمریکا کار کنه یا هر جا کار کنه، باز ربطی به ما نداره. مورد آخرم که داستانای اروپاست. ببین با iOS 18 iPad OS 18 هم اومد، iOS الان چند وقته که اینو داره که میتونه از اپ استورای غیر از خود اپ استور استفاده کنه، از مارکت پلیس ها یا از استورهای متفرقه استفاده کنه. رو آیپد اوس هم از این بتا این قابلیت داره اضافه میشه بهش که رو آیپد ها هم این قابلیت رو داشته باشیم بتونیم از استورهای دیگه اپ بگیریم. حالا جدا این 6 تا قابلیت یه سری تغییرهای ریزی هم داشته. مثلا میریم تو کنترل سنتر، قبلا اینو پاور رو میزدیم سریع میرفت رو صفحه اسلاید تو پاور آف، اما الان باید اینو فشار بدیم تا بیاد تو این صفحه و داستانش هم اینه که دست اینا رو روش خورد این نره تو اون حالت خاموش شدن، راحت تر بتونیم با کنترل سنترمون کار کنیم. یه چیز دیگه هم که نمیدونم باگ یا واقعا روش کار شده اینه که احتمالا براتون پیش اومده، دارین یه موزیکی پادکستی چیزی گوش میدین و یه بازی هم میکنین همزمان، این وسط یهو بازیه میره روی تبلیغی چیزی پخش میکنه و این صدای پادکست رو قطع میکنه، صدای موزیک رو قطع میکنه، تبلیغ رو میبینیم یا میوتش میکنیم و بریم اونور دوباره اونو پلی کنیم برگردیم تو بازی. این بعضی وقتا خیلی آزاردهنده است و مثلا خود من برای اینکه میخوام یه پادکست چیزی گوش کنم و همزمان بازی کنم مجبور میشم برم کلاپاس اتاقا رو گوش بدم برای این داستان. حتی پلی بکش هم بخوای گوش بدی
باز قطع میکنه تو همون کلاب هاستم، فقط اتاقای زنده رو میتونی گوش بدی. اما مثل اینکه این برطرف شده و اگه گوشی رو سایلنت کنیم، من اینو تست کردم، یک ساعت بازی کردم و یه بازی که تقریبا هر یه دقیقه باید یه تبلیغم ببینی، تقریبا توی یک ساعت یه دونه از تبلیغا بود که صدا دار بود همچنان وقتی گوشی سایلنت بود و موزیکم رو قطع کرد. یعنی همینجوری میتونی موزیک گوش بدی، تبلیغا رو هم ببینی و وقتی گوشی سایلنته دیگه تبلیغا صدایی پلی نمیکنن که اون یکی رو قطع کنن. اینم خیلی جالبه، هنوز مطمئن نیستم که این باگ اتفاقیه یا واقعا روش کار شده، ولی تبلیغ ها رو دیگه انقدر آدم زیاد میبینه میشناسه دیگه، دقیقا میدونه کدوم ها موزیکت رو قطع میکنن. کل اون تبلیغ ها تقریبا میشه گفتش دیگه موزیک رو قطع نمیکردن و خیلی تجربه جالبیه. ولی خب چون راجبش جایی چیزی نخوندم، احتمال میدم که یا هنوز کشف نشده یا ممکنه باگ باشه. حالا اگه یه ذره دیتا راجبش در بیاد مطمئن شیم دیگه میشه با خیال راحت تری راجبش حرف زد. در کل اصلا پیشنهاد نمی کنم که آپدیت کنید، اصلا نمیشه بهش گفت آی او اس، الان باگ او اسه، واقعا باگ او اسه به جای آی او اس 18 و خیلی باگ داره، خیلی باگ داره. حرارت گوشی بالاتره تو این بتای دوم. تو بتای اول بعضی از اپ ها یه جوری بود که توی حالتهایی گرم می شدن، ولی تو بتای دوم بیشتر اپا وقتی باشون کار میکنی گرم میشن، اپایی که تو بتای یک گوشی رو داغ نمی کردش. در کل سراسر باگ. حدود دو هفته دیگه نسخه پابلیک بتا میاد که خیلی باگاش کمتره قطعا، احتمالا یه سری چیزای بیشتریش کار کنه، چون خیلی چیزا داریم که کار نمیکنه، خیلی چیزا هم نداریم هنوز. اما پیشنهاد میکنم اگه عجله هم دارین حداقل یه دو هفته دیگه صبر کنین نسخه پابلیک بتاشو نصب کنین. این وحشتناک باگ داره و واقعا اذیت میکنه. یه دو روز که گوشیم فقط بوق اشغال میخورد هرکی بهم زنگ میزد. نمیدونم، خیلی مشکل زیاد داره دیگه، راجبش تو این ویدیو مثلا یه سریشو گفتم و واقعا اون یه سریشه، خیلی بیشتر از این حرفا باگ داره. ضمناً بچه‌ها من نه گل میکشم نه کار خاصی میکنم، نه ربطی به پیپ داره، سیگار داره. چند وقت پیش من سرما خوردم و بعد از اون صدام یه ذره هنوز باز نشده، داستانش اونه و یه ذره مونده، هنوز ته مونده های سرما خوردگی هست که فکر میکنم یه 10 روزه که خوب شدم، ولی هست هنوز اثراتش. علت این که صدام این شکلیه بیشتر اونه داستان. مراقب سلامتیتون باشید، تا بعد، خداحافظ.